بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا قتیل العبرات. در خدمت یکی از خادمین هیئت لسارات الحسین هستیم. سلام، خیلی خوش آمدید. بفرمایید خودتون رو معرفی کنید. سلام، عرض ادب. بسم الله الرحمن الرحیم. بر در این خانه دارم از لطف شما سمتها. کاسلیسم، خاکبوسم، ساحلم، عبدم گدا. علیرضا قمش سعدی هستم، خادم اهل بیت. انشالله در آشپزخانه در خدمتون هستم. یک پیام از طرف امام حسین براتون داریم. بفرمایید گوش کنید. از حسین فرزند ابوتراب به سیاه پوش قضای من. و اما بعد گریه برای من کمش زیاد است و زیادش کم. به زیارت اربعینم فکر کن. من تنها کشتی جهانم که اقیانوس در آغوشم سوار می کنم و برای کمال راهی وسیع‌تر و سریع‌تر از من پیدا نمی کنی. حرا با همه سابقش بخشیدم که دریچه‌ای به سوی تو باز کنم. حواست باشد حسینی شدن زحمتی ندارد. حسینی ماندن پهلوان میدان میخواهد. اما نامه‌هایی که میفرستند را کنار بگذار. وعده گندم ری اگر دادند فراموش کن. با من باش، تربتت میکنم. حواست باشد من هنوز غریبم و تو هنوز متحیر. برایم گاهی نامه‌ای بنویس، اما دقت کن خط نامت کوفی نباشد. آقای قمشه، جوابتون به این پیام امام حسین چیه؟ جواب ندارم براش واقعا. پیامی که همه عالم فدای ارباب بشن، جوانیمون انشالله که توی راه باشه و پیر غلامیمون برای امام حسین باشه. هیچ چیزی دیگه نمیشه بگی واقعا تو این بساط امام حسین. بشه ما هم مثل هور بخرن، واقعا داستانش خیلی خوب میشه. دعا کنید آقا باید به خیر بشیم رفقا، چیز دیگه ندارم. یا علی. خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. عمرتون ختم به امام حسین. یا علی. یا حسین.